درود بر شما عزیزان دل. امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه و از هر جایی از کشور عزیزمون که همراه برنامه ما هستید شادی خداوند، آرامش خداوند رو بر شما اعلام می‌کنیم و دعا می‌کنیم امروز هم خداوند فیضش رو به شما بده که بتونید روزهایی رو که ازش داریم عبور می‌کنیم به سلامت عبور بکنید و شادی خداوند با شما باشه. امروز هم در خدمت شما هستیم با یه برنامه دیگه از برنامه وطن و در کنار من همکار عزیزم، خواهر عزیزم ندای عزیز هستن. ندا جان شما با عزیزان یه سلام علیک داشته باشید و بریم و مهمان برنامه رو معرفی بکنیم. سلام و درود میگم به همه عزیزان. خوشحالم که امروز در خدمت شما هستیم، تو خونه شما عزیزان هستیم، چون خانوما خیلی ستونای اصلی خانه و خانواده به عنوان مثال همیشه مطرح میشه که هستن. امروز برنامه رو اختصاص دادیم به خانومای عزیز و میخوایم از شما عزیزای دل، از گله ها، شکایت ها، موضوعایی که باشون برخورد کردید همه رو بیایم اینجا مطرح کنیم و جواب سوالاتون رو در خدمت خانم دکتر باشیم و بگیریم. مرسی ندا جان، شما اشاره کردین دیگه موضوع برنامه هم گفتیم برای خانم‌های عزیزمون. امروز تصمیم گرفتیم که این برنامه رو به خانم‌های خانه‌دار، به خانم‌های شاغل و عزیزانمون که توی ایران در هر نقشی که هستن، نقش مادر، نقش خواهر و چه نقش در واقع همسر رو دارن اجرا می‌کنن و ایفا می‌کنن، می‌خوایم که امروز با شما صحبت بکنیم. برای شما امروز می‌خوایم که این برنامه رو اختصاص بدیم و ببینیم که در واقع چه راهکارهایی هست و چطوری میشه در واقع در اون نقش هایی که خداوند برای ما تعیین کرده داریم توی خانواده داریم اجرا میکنیم داشته باشیم و هم سلامت روان ما به عنوان یک زن چقدر مهم هست و کجای این نمودار هستیم در اون تعادلی که بین ایفای نقشمون هست به عنوان در واقع یک همسر یا مادر یا در واقع خواهر، اما در کنارش چطوری میتونیم اون تعادل هم داشته باشیم و سلامت روان خودمون هم مهم باشه. میخوایم در مورد این مسائل امروز با هم دیگه صحبت بکنیم. در کنار خانم دکتر میترا بابک عزیز هستیم. خانم دکتر بابک خوش اومدید دوباره، ممنون که قبول زحمت کردید امروز هم همراه ما هستید. خوشحالیم که شما در کنار خودمون داریم. با عزیزان یک سلام علیک بکنید و بعد با شما سوالاتمون شروع میکنیم. فقط میخواستم قبل از اینکه شما شروع بکنید خانم دکتر عزیزا به شما معرفی بکنم. البته معرف حضورتون هستن، در خدمتشون بودیم در برنامه‌های متعددی و خانم دکتر خب در حوزه هم روانشناسی و هم روانکاوی تخصص دارن و سالهاست، بیش از 25 سال هست که توی حوزه روانکاوی در حوزه‌های مختلف زوج درمانی، در واقع بررسی اضطراب‌های اجتماعی، مباحث در واقع OCD و مسائل مختلفی که در واقع در حوزه‌های مختلف روانشناسی و روانکاوی هست تخصص دارن. یه تخصص خیلی عالی و بی‌نظیر که همیشه منو در واقع برای خود من جالب هست اینه که ایشون تو حوزه زبان‌های مختلف رو بلدن، زبان‌های عربی، ترکی، انگلیسی و به زبان‌های مختلفی صحبت می‌کنن و همچنین در واقع توی حوزه زنان در واقع خاورمیانه به عزیزانی که در خاورمیانه هستن خدمت می‌کنن. دلشون و قلبشون برای زنان خاورمیانه هست و نه فقط زنان بلکه تو حوزه‌های مختلف، اما برای عزیزان خاورمیانه قلب دارن و بارها توی حوزه‌های مختلف صحبت کردن. خانم دکتر بفرمایید یه حال احوال با عزیزانمون داشته باشید و بعد میریم برای سوالات از شما. ندا جان سوال اول از شما خواهم پرسید. در خدمتتون هستیم. درود گرم تقریبا هر دوی شما عزیزان. البته من تو متاسفانه بلد نیستم ولی کردی یاد گرفتم، کردی و عربی یاد گرفتم و خوشحالم که بازم کنار شما هستم و موضوعی که بسیار مهم، موضوع زنان صحبت کنیم از زوایای مختلف. زن ایرانی و زن خاورمیانه ای رو که تاریخی ضربه خورده و همچنان خواهد خورد اگر به فکرش نباشیم، اگر آگاه نشیم، در موردش صحبت میکنیم. مرسی خانم دکتر. اولین سوال من از شما میپرسم که توی فصلی که همیشه جنگ و بحران و مشکلات مختلف هست، یه چیزی که همیشه تکرار میشه، یه آینه جلو چشمای ما هر کدوم اومده و این آینه اینه که توی قاب تصویر ما مردا راجع به جنگ و سیاست و اخبار صحبت میکنن ولی خانوما همیشه توی این قاب محدود میشن. به خصوص خانومای ایرانی تجربه‌ای که ما تو جامعه داریم اینه که
همیشه فکر این هستن که چجوری این بحران و این مشکل رو مدیریت کنن. آیا غذا به اندازه کافی داریم؟ آیا امشب بچه‌ها میتونن راحت بخوابن؟ فکر میکنن که چجوری بتونن حتی شیشه ها رو چسب بزنن، کارهای مختلف کنن که خانواده رو توی امنیتی در اصل در یه پوشش و یه امنیتی قرار بدن. چرا از زنا انتظار میره که اینقدر باید قوی باشن؟ خب اولا اگه با نیچر نگاه کنیم، زن با مرد از نظر جسمی تفاوت داره. انسان‌های اولیه خب مردم میرفتن شکار، زن هم میرفتن شکار، ولی بعداً وقتی زن حامله میشه، بچه دار میشه، طبیعتاً دیگه این شد یه روتین. و تا همین 100 سال گذشته، شاید هم حتی کمتر، از 70-80 سال، حتی در بعضی از کشورها همچنان زن به صورت یک نقش دوم بازی میکنه. هیچ وقت اون حقوق اولیه و حقوق یک مرد رو همچنان نداره. حتی در دنیای غرب به اندازه کافی شاید اون اندازه نرسیده. و از توقعاتی که از زن دارن و یا زنان از خودشون دارن اینه که بچه داری کنن، خانه داری میکنن و شوهرم پرووایدر، بعد بره سر کار برگرده. این یک سنت شد، سنت مذهبی هم هست، فراموش نکنیم، در دین یهودیت، در دین مسیحیت، در دین اسلام، به خصوص در دین اسلام که زن اصلا واقعا هیچ ارزشی نداره. زن مادامی که حتی در دادگاه 2 تا زن در مقابل یک مرد باید شهادت بده، این دیگه فاجعه یک دینه. و همین دلیل متاسفانه تاریخی وقتی ما نگاه میکنیم، زنان همیشه تلاش کردن برای آزادیشون. به خصوص 100 سال اخیر زنان قبل شروع کردن و تلاش خودشون خیلی کردن. قبل از اسلام، وقتی که اسلام وارد میشه، خب ما در کشور خودمون آزادی زنان خیلی بیشتر بود به نسبت بعد از اسلام. حتی در عربستان سعودی قبل از اسلام زنان وجهی داشتن. زنان مثل خود خدیجه بازرگان بود، بازرگان موفق، دوبارم طلاق گرفته بود از شوهرش، و در کنارش هم زنان شاعر، رقص، شادی. ولی وقتی که اسلام آمد، واقعا جوامع رو 57 کشور الان اسلامی شدن، واقعا به فاجعه کشید. به همین خاطر اگر از اوایل مختلف بخوایم نگاه کنیم، فقط خیلی سریع و خلاصه بگم، زنان هم عادت کرده بودن که همینی که همین. و بعد به تعداد ازدواج ها، در اگر سنی هستی 4 تا زن رسمی، اگر شیعه هستی 4 تا رسمی، هر چی دلت خواست میتونی سیخه کنی. یعنی فاجعه پشت فاجعه برای حقوق زنی که وقتی وارد یک خانه میشه و بعد یک زن دیگه میاد، میشه یک مسابقه. زن دوم حالا میخواد تلاش بکنه عزیزتر باشه، بچه‌هاش عزیزتر باشن. زن سوم میاد حالا دیگه میخواد پدر اون 2 تا اولی رو ده. یعنی انقدر بحث عمیقه که متاسفانه وقت نداریم که وارد این زوایاش بشیم. اما جامعه ایرانی با جامعه من، با یکی از کارام تخصصام فرهنگ شناسیه، جامعه خاورمیانه و جوامع اسلامی با اینا خیلی متفاوته. همیشه هم متفاوت بوده. زن ایرانی همیشه تلاش کرده و ما زنهای تاریخی معاصر هم داریم که قرةالعین یکی از زنانیه که واقعا شیر زنانه ایستاد و عروسری خودش رو برداشت. و در کنارش هم صدیقه ها، خیلی کسانی داریم که تاریخ معاصر، به خصوص در زمان پهلوی، رضا شاه پهلوی و محمد شاه پهلوی، زن داشت برج و قربی میگرفت. ولی متاسفانه اسلام و حوزه های علمیه و آیت الله ها اجازه نمیدادن. در خانه ها نفوذ داشتند، در افکار ملت نفوذ داشتند. و همین خاطر زن کم کم احساس کرد که حق داره، حقوق داره. خستگی خیلی زیادی برای زن هست، برای اینکه مرد میره بیرون. وقتی مرد بیرونه، حال روز دیگه، حتی اگر عصبانی، ناراحت، بیرون به خاطر موقعیتش، محیط کارش، با مشتری، هر موقعیتی که داره، یه خودی میتونه یه بریکی به مغزش بده، حتی اگر با زنش دعوا شده. ولی زن در اون خانه است و با همون حال روز دعوا، و اگه بسر خانواده همسرش هم بوده دیگه بدتر، بعد حالا بچه داری و بعد خانه تمیز کردن خونه، غذا درست کردن، الان ممکنه بیاد بعد هوا رو میزنه که چرا غذا حاضر نیست، رفتن صبح تا حالا پدرم در اومده خسته شدن. و مرد هیچ وقت زن رو ندید که زن فول تایمه. زن اگر زن خانه داره، زن فول تایمه. یعنی از صبح که بلند میشه داره کار میکنه، شب که میخوابه کار میکنه تا شب که بخوابه. نصف شب هم که وقتی بچهش گریه میکنه، زنه، در خاورمیانه منظورم.
زنه که باید بلند شه بزرگ بره ببینه بچه‌ش چشه. و اینجاست که مرد جای خودش رو قرار گرفته، مردم جای خودش رو. دردناکتر میدونین کجاست؟ دردناکتر اینجا اینه که مادر شوهر، خواهر شوهر خودشون زنن، ولی وقتی که برای پسرشون زن میگیرن اصلا ملاحظه نمیکنن، یعنی خودشون رو نمیبینن به عنوان یک زن. دقیقاً بلاهایی که سر خودشون اومده دقیقاً میخوان که مشکلی نباشه که سر عروسشون بیاد. و حتی دختر اگر که اعتراض هم میکنه میگه مگه فکر میکنی من چجوری زندگی کردم، باباتم منو میزد، باباتم سر من داد میکشید. یعنی نسل به نسل یک قربانی تصمیم نمیگیره که دیگه اجازه نده زن دیگری قربانی بشه، چه دختر خودش باشه چه عروسش باشه. اینا درد فرهنگی مذهبی هم هست، اسلامی هم هست، اینو فراموش نکنید. مذاهب ابراهیمی حالا شما خوشبختانه ریفورم کردید، مسیحیت کمتر از اسلام و حالا اسلام دیگه سوپرشه، ولی یهودیت، مسیحیت و اسلام زن رو واقعا حقیر میدیدن، اما خوشبختانه مسیحیت ریفورم شد. اگر ریفورم نمیشدید مصیبت بود و نمیتونست کشورهای غربی به این پیشرفت برسید. ولی در اسلام فرم اصلا حق نداری ریفورم کنید. This is it. خاتم الانبیا اومده و اگر که تا شک هم میکنی کافر میشی، حق نداری حتی شک کنی، سوال کنی. به همین خاطر که زن نتونست حقوق خودشو پیدا کنه. اما زن ایرانی به خصوص بعد از جمهوری اسلامی، به خصوص از دهه 80، از 70 شروع شد، در 80 و 90 و 1400 و 400 اصلا دنگین آدم خارج. ممنونم خانم دکتر. البته من با این قسمت از صحبت شما که در مورد مسیحیت و ریفورمیشن صحبت کردید، اصلاحاتی که انجام شده، این قسمت رو میخوام اجازه بدید که یکم مخالفت بکنم، چون در کتاب مقدس در واقع تمام ما میبینیم از ابتدا تا آخر کتاب مقدس زنان همواره در واقع نقش بسیار مهم و کلیدی رو داشتن و دارن، و حتی کتاب مقدس همواره به ما گوشزد میکنه و میگه که زنان خودتون رو دوست بدارید. بارها و بارها ما ببینیم کتاب مقدس بارها میگه همسران زنان خودتون رو دوست بدارید همونطور که مسیح شما رو دوست داره، و همواره تاکید بر نقش زنان، عشق ورزیدن به زنان نقش کلیدی و مهمی رو دارن توی کتاب مقدس. رهبران خیلی عظیم و بزرگی رو داریم توی کتاب مقدس همینطوره. و واقعا مبحث در واقع این قسمت در مسیحیت ندا جان من فکر می‌کنم یه مقدار متفاوت است، چون میدونیم بینندگان ما در واقع میبینن برنامه رو، حتما خودشون میدونن که در واقع میتونیم روی این قضیه یه جلسه و یه صحبتی جداگانه داشته باشیم که از موضوع محوریمون دور نشیم. ولی درسته و این طبیعی اختلاف نظر وجود داره. آدم توی محیط سالم میتونه راجع به این بگه که اختلاف نظر داریم یا اینجا دیدگاهمون فرق میکنه. ولی دوست دارم که یه سوال دیگه رو اینجا مطرح کنیم که بپرسیم. یه جمله‌ای که معمولاً اتفاق میفته خانم دکتر توی بحرانایی که اتفاق افتاد، مثلا واقعا این قتل و کشتار عظیمی که در 18 و 19 دی اتفاق افتاد و همه به نوعی ترومای بزرگی رو رد کردن و این جمله چقدر آشنا بود که مخصوصا کسایی که یه مسئولیت داشتن و کاری رو باید انجام میدادن در قبال با بحران و با اون شرایط میخواستن کاری رو انجام بدن. این جمله خیلی آشنا بود که من نرسیدم حتی عزاداری کنم. و بعد از 2 هفته 3 هفته بعد از اینکه یه سری کارا و یه سری کمک‌ها رو به مردم کردن، تازه بعد از اون سوگواری کردن برای این فجایع عظیم که اتفاق افتاد تو 18 و 19 دی ماه. من دوست دارم که شما راجع به این صحبت کنید. اون کسی که واقعا نمیتونه بترسه تو اون بحران، اون خانومی که نمیتونه سوگواری کنه در اون اتفاقاتی که افتاده، چه واقعا بلایی سر اون احساسات، اون حالت و این ریاکشن اون شخص به عنوان یک زن، به عنوان یک شخصی که انگار جان فدا شده و قربانی کرده اون احساسات و خاموش کرده موقتا تا بتونه از این بحران خانواده و تیمی که داره رو عبور بده، چه اتفاقی برای اون خانم میفته؟ دوستم از شما در مورد این مسئله بشنوم. این خاموش کردن احساسات و این همزمان نبودن چی میشه؟ ببینید سوگواری، وقتی که صاحب از سوگوار، ما یکی از مشکلاتمون مسئله سوگواری هم هستش. همه اون هم شاهد بودیم
وقتی که عزیزی عزیزش رو از دست میده حتی اجازه گریه کردن هم نمیذارن طرف گریه کنه. فوراً 5-6 نفر جمع میشن سعی میکنن مراقب باشن که گریه نکنه، در صورتی که سوگواری مرحله مختلف داره، مرحله شوک داره، مرحله غم داره، مرحله خشم داره، این مراحل مختلف داره. ما صاحب عزا خیلی وقتا شوک اولیش و بعد مسئولیت یک زن که حالا بچه‌هاش هم هستن، حالا عزیز دیگری هم هست، حالا باید مراقب باشه، اینا اجازه نمیده که راحت بتونه خالی شه و سوگواری بکنه. و این سوگواری نکردن میشه سوگواری حل نشده و همش باید جلوی گریه خودش رو بگیره، همش باید مراقبت کنه از غمی که فاجعه‌ای که بر سرش اومده. این خودش یکی از بزرگترین خطرات مشکلات روحی روانی و جسمی انسان وقتی که سوگوار میشه، وقتی مخصوصا 18 فاجعه بود. همه دنیا وارد شوک شد. مگه میشه هیچ حکومتی حتی هیتلر در عرض 48 ساعت این همه انسان رو نکشت؟ این فاجعه بزرگی بود و بعد رفتن بر سر مزار عزیزانشون بر توی خیابون روی زمین و برق زدن این اجساد جانفدایان ما که عزیز خودشو پیدا کنه. اصلا این فاجعه، این ترومای جمعی سوگواری یک موضوع بسیار جدیه که من الان برنامه شنبه روانی ها رو درست کردم، دارم پادکست درست کردم، دارم صحبت میکنم. ما نمیتونیم از سوگواری فرد و خانوادگی و سوگواری جمعی هولوکاستی به این راه. زن وقتی که الان غذا شکم بچه‌ش رو اسیر کنه، یه بچه‌ش رو از دست داده، برادرش رو از دست داده، شوهرش رو از دست داده، عزیزترین عزیزش رو، پسرش رو از دست داده، بچه‌های دیگه هستن، فرصتی نمیکنه این زن که به سوگ خودش نگاه کنه، ببینه چه بلایی سرش اومده. اینا فاجعه است. انقدر این ضربه ها عمیقه از نظر روانشناختی و روانکاوی. و اگر ما از حالا و تو دوران گذار، بعد از سقط شدن این جمهوری اسلامی، دوران گذار باید واقعا به این ترومای جمعی خیلی جدی نگاه کنیم، برای اینکه جمهوری اسلامی به ما اجازه نداد. سوگواری فوق سوگواری اومد. دائما ملت ایران سوگوارن، هنوز اعدام دارن، عزیزترین عزیزانشون دارن اعدام میشن. برای یک لحظه فکر کنین مادر، پدر، هر عزیزی که هست، بچه زیر دست این آدمخوارهاست و هر لحظه ممکنه اعدام بشه. چه حال روزی داره؟ و بعد جنازه هم تازه تحویل اگر بدن خودشون میرن پنهانی دفن میکنن. گورهای دست جمعی ما داریم از دهه 60 تا الان که حتی نتونست خداحافظی کنه، حتی نتونست حتی این جسم نفس نکشیدش رو بغل کنه. اینا فاجعه است برای هر زنی، برای هر مادری، برای هر انسانی، چه پدر باشه، چه برادر باشه، چه فرزند باشه، چه دوست و رفیق و فامیل باشه. اینا فاجعه است. به همین خاطر زن فرصت نمیکنه که راحت عزاداری کنه. ما فرهنگ عزاداری رو باید حتما در دوباره سازی فرهنگ عزاداری باید بکنیم، چون کار من دوباره سازی فرهنگی و تابو شکنیه. و در کنارش رقص سوگ اومد. این رقص سوگ خیلی مهم بود، خیلی ارزشمند بود و خیلی تونست یک دنیای دیگری به سوگواری ما بده، یک فرهنگ تازه‌ای به سوگواری ما بده که حالا در فرصت‌های آینده در مورد منافع این رقص سوگ و ضررهایی که جمهوری اسلامی دید حتما صحبت می‌کنم. زن متاسفانه دیده نمیشه به اندازه کافی. زن خودش رو هم به اندازه کافی نمیبینه، حق و حقوق خودش رو. ببین، من زن، نیمه من مرد تو کار حرفه‌ای. محکم همیشه گفتم من فمینیست نیستم، برای اینکه اینقدر گند زدن این فمینیستای ایرانی و این چپای رادیکال، اصلا خود فمینیستم خراب کردن. زن باید بدون حقوقش چیست. هنوز ما تو قرآن سنگسار هست، سنگسار از تورات اومد. من کاملا درک میکنم شما عزیزان مسیحی شده هستید، تعصب خودتون رو دارید. من یه ایتیستم و بدونش تعصب صحبت میکنم.
یه جاهایی در تمام این کتاب‌های الهی از مثبت صحبت میکنه، یه جاها منفی صحبت میکنه، تضاد هست در صحبت‌ها. ولی مسئله اینجا اینه که دین مسیحیت خیلی متفاوته. چرا؟ به خاطر اینکه مسیح هرگز نگفت من پیغمبرم. 30 سال بعدش کتابش نوشته شد، انجیل نوشته شد و یک انسان بود که هیچ وقت نه خودشیفتگی داشت و نه توقعی داشت و مسیحیت تونسته یه همچین کارهایی رو با شکستن تابوها تونست خودشو نجات بده. دین یهودیت هم اینطور. من روز دوشنبه تو برنامه خودم یک ربی، یک روحانی زن جوون رو دعوت کردم اومد، ایرانی. اینا مهمه، ولی در دین اسلام ریفورم نیست. اسلام همینه، سیاسی و غیر سیاسی هم نداریم. سنگساره، مرد حق داره. اگر نیومدی تو رخت خوابم بهت میگم بیا، اگر نیومدی تشرت بزنم، اگر نیومدی کتکت میزنم. یعنی مکتوبه. و زن امتی، زن ملتی که متفاوت شده، ملت ایران به رنسانس رسیدن، ملت ایران متوجه شدن چه بلای 1400 سال سرشون اومده. یه سری هنوز اعتقاداتشون رو دارن ولی نمیخوان جمهوری اسلامی. این خیلی مهمه. و در کنارش هم متوجه حقوق خودش شده. ما نه میخوایم مرد ستیزی کنیم و نه زن ستیزی، نه مرد دلیلی و نه زن دلیلی. اینا مسائل بسیار بسیار مهمه که من انسان، من مرد و من زن باید اینو درک کنم. من اومدم حقوق توی مرد رو بشناسم، تو هم حقوق من زن رو بشناس. من حقوق توی پدر رو میشناسم، تو هم حقوق من مادر رو بشناس. فرزندان، چه دختر و چه پسر، ما میشیم الگوی فرزندانمون برای نسل حال و نسل‌های آینده. اینا رو باید روش کار بکنیم. این یعنی دوباره سازی فرهنگی. این یعنی به تمام افکاری که داری، عقایدی که داری به سر و جان من مادامی که تحمیل نمی‌کنی به کسی دیگر. اما حالا قرن 21 باید با دیده قرن 21 نگاه کنیم که حقوق تو، حقوق من، حقوق حیوان، حقوق کودک چیست. زن ایرانی خیلی بهتر به حقوق خودش رسیده تا زنهای دیگر کشورهای اسلامی و کشورهای همسایه. نسل جوان اصلا قابل مقایسه نیست با نسل‌های کشورهای اسلامی. من با ریسرچ دارم صحبت میکنم. یک افتخاری ما زنان ایرانی، مردان ایرانی و ملت ایرانی داخل و خارج از کشور حقوق رو باید بشناسیم. این همیشه ترسیده، همیشه بهش گفتن خفش رو صدا در نیار. یک کلیپی سالهای پیش من دیدم، خیلی مهمه، اجازه بدید این کلیپ رو بگم. روستایی بودن، کاملا مشخص بود. پدر نشسته بود، داشت لم داده بود، تریاک میکشید. یه نفر هم داشت فیلم برداری میکرد. من از 10 سال پیش 15 سال پیش دارم، کلیپ قدیمی بود. و بعد زن که نون بچه‌شو نداره و این مردک نشسته داره تریاکشو میکشه، اومد با عصبانیت یه توهینی به مرده کرد. مرد بلند شد، حمله کرد به زن و زن رو زیر مشت و لغت گرفت و بعد زن تونست فرار کنه از زیر دستش. وقتی فرار کرد، دردناکترین بخش این ویدیو این بود که دختر بچه 8-9 ساله‌ای بود که روسری و شلوار و پیرن روی شلوارم داشت. عصبانی شد، داد کشید بر سر مادرش، برگشت گفت خوب شد کتک خوردی، تا زبونتو ببند. این درد، این جگرخونی من از این کلیپ بود، از اون دختر بچه به مادر خودش که داره از حقش دفاع میکنه میگه خوب شد کتک خوردی. اینا نسل آمد. اینجاست در برنامه شما در هر فرهنگی باید دوباره سازی فرهنگی بدون از هر تعصبی بکنیم. مادر ایرانی، پدر ایرانی، فرزند ایرانی حقوقش رو باید بشناسه و تجاوز نکنه. آمین. مرسی خانم دکتر. من چون سوالات خیلی زیادی رو داریم، از شما می‌خوایم که در واقع سوالات توی در واقع چارچوب نگه داریم که بتونیم همه سوالات رو بپرسیم، چون به عزیزانم در واقع بتونن بهره بگیرن از بقیه سوالاتی هم که آماده کردیم. ببخشید من بین صحبتاتون اومدم، عذرخواهی می‌کنم. خانم دکتر، من یه سوال که از شما داشتم توی این قسمت، چون اشاره کردید به در واقع اصلاح و اشاره کردید به اینکه اوکی باید این باز تعریف بشه، نقش زن باید باز تعریف بشه، راجع به هویت داریم صحبت می‌کنیم، نه هویت زن‌ها. سوال من از شما اینه خانم دکتر که چطوری میشه در واقع هویت زنان در واقع
حالا ایرانی داریم، در نقش زنان ایرانی داریم صحبت می‌کنیم و اون رنسانسی که زنای ما ازش عبور کردن بعد از انقلاب مهسا، اون دیدیم که چطوری زنان ما واقعا شجاعانه خودشونو از اون شرایطی بهشون تحمیل شده و بیرون کشیدن. حالا سوال من از شما اینه که چطوری میشه در واقع یک زن هم نقش خودش رو نگه داره و هم این که بتونه هم مهربون باشه و هم بتونه نه بگه، احساس گناه نکنه راجع به این که مثلا ما میشنویم زنای مختلفی که خانمای عزیزی که میگن مثلا بچم رفت ولی من بیشتر به فکر خودمم، اون که رفت میدونم جاش خوبه ولی من به فکر خودم، آینده من چی میشه، من به فکر خودم. بعد بلافاصله بعدش احساس گناه میکنن از اینکه این حرفو زدن که مثلا ای وای من الان به فکر خودم بودم. چطوری میشه در واقع با این یه تعادلی ایجاد کرد؟ الان خانمای ایرانی که در اینو میبینن این برنامه رو، میخوام یه چند تا راهکار در واقع عملی بگین برای اینکه چطوری میشه در واقع احساس گناه نکنن. این گناه نیست که تو هم مادر باشی و همین که بتونی نه بگی و به خودت هم برسی. اولا که ما از فرهنگ ترس از نگفتن و همچنین از ترس میاد، جرأت نداریم. در ثانی مسئله اینجا اینه که ما با یک اسلام 12 ماه عزاداری اومدیم، کشوری که 12 ماهش 4 فصلش جشن داشت، به یک باره با شیعه تشیع صفوی به این بلا گرفتار شد و همیشه احساس گناه رو به ما دادن. تو تربیت ما دائما احساس گناه از بزرگترها از کودکی شنیدیم که حتما باید در برنامه‌های آینده‌اش با شما یا تلویزیون دیگه صحبت کنم. این احساس گناه رو تلقین شده ماست، به اضافه اینه که فرزندم از دست دادم، شوهرم از دست دادم، عزیزم از دست دادم، حق ندارم دیگه زندگی کنم، حق ندارم شاد باشم. مثلا در ایلام و بعضی از بخشای کشور خودمون به خصوص اینا تمام خونه رو سیاه‌پوش میکنن، حتی روی تلویزیون هم سیاه‌پوش میکردن و عزاداریشون هم کندن صورت خودشونه و خودشونو باید بزنن و همه هم باید نزدیکان باید این کارو بکنن، اگر نکنن میترسن که طرف بگه ببین خوشحاله که مثلا مادر شوهرش فوت کردی بوده. اینا فرهنگای ضعف‌های فرهنگی ماست و بعد اصلا اون فکر نمی‌کنن که این الان یک عزیز از این خانواده رفته ولی تمام این خانواده حق زندگی کردن و زنده بودن دارن. اون مادر حق داره زنده باشه، یک به خاطر خودش، دو به خاطر فرزندان دیگرش. اما متاسفانه انقدر این عزاداری و قربانی بودن این عزاداری رو برای ما جا انداختن که مادر به خصوص دیگه نمیخواد شاد باشه، چون فکر میکنه با قربانی بودنش، با این اکتی که میکنه، همیشه سیاه بپوشه و همیشه تو عزاداری و تو جشن همیشه دنبال عزاداری بوده و تو جشنهای عروسی هم همینطور عزادار بمونه، متاسفانه تو فرهنگ ما براش دست میزنه. این غلطه. ما باید یاد بگیریم ما حق داریم زنده. مثل غربی رو شما نگاه کنید، میگن غربی احساس نداره. کی میگه غربی احساس نداره؟ غربی احساس خیلی هم خوب داره، اما به غربی آموختن تو حق داری برای خودت هم بعد از این عزیز از دست رفتن زنده باشی و زندگی کنی و شاد باشی. حالا بریم سراغ جانباختگان به خصوص 18 و 19. تک تک شماهایی که عزیزترین عزیزتون از دست دادید، جاوید نامان، از سینما رکس آبادان تا الان رو دارم میگم و به خصوص 18 و 19 همه در طول این 7 ساله شما جاوید نامانی رو از دست دادید که برای دشمنی که جاوید نامان شما رو، عزیزترین عزیز و قهرمانان ما رو از خورد و کلان ازتون و از ما گرفتن، حالا اتفاقا باید شاد باشید، همونجور که رقص مرگ تو دهن جمهوری اسلامی زدید که از سلاح هسته‌ای براشون سخت‌تر و واقعا جانگدازتر بود. و حال باید یاد بگیریم من میخوام زنده باشم، من میخوام به حکومتی که به من گفت باید عزادار باشی بهت میگم نه، من جشن پرواز عزیزم رو میگیرم برای نابودی دشمن هستیم که شما جمهوری اسلامی هستید. این به ما جلا میده، این دل جگرخون ما رو خنک میکنه، به ما اجازه زندگی کردن میده، به فرزندان و عزیزان دیگرمون الگو میشیم. ما الگوییم. ما اگر همون رفتار قدیمی رو ادامه بدیم نسل‌های بعدیمون رو آسیب زدیم.
من پدر من مادر الگوی متفاوت الان باید باشن، نه الگویی که پدر مادر به من تحمیل کردن. حالا من میخوام یک الگوی تازه تری باشم در قرن 21. اینجاست که بچه‌های دیگم رو سالم تحویل میدم. اینجاست که من حق زندگی کردن رو میآموزم و حق زنده بودن، زندگی کردن رو به نسل‌های دیگم میآموزم. اینجاست که فراموش نکنه عزیز دلم، احساس گناه رو همیشه جمهوری اسلامی و اسلام به من و تو داد، فرهنگ عزاداری به من و تو داد. حال وقت بیدار شدنه، وقت رنسانس است. غربی هم همین کار میکرد، سر تا پا سیاه‌پوش میکرد خودشو. الان نگاه کنید غربی رو، در دادگاه ها و در عزاداری ها زیباترین و در کلیساها زیباترین لباس و تمیزترین الکترون رو به خودشون میزنن، با آرایش میرن در کلیساشون، نه در مسجدا که واقعا بوی گند پا باید خفه کنه همه رو. اینا یعنی دوباره سازی. این یعنی نگاه کن ببین چقدر زیباتر، چقدر شادتر میتونی. حتما عزیز از دست رفتمون همیشه داغدارش خواهیم بود، مگه میشه فراموش کنیم حیوانمون از دست بدیم تا آخر یادش هستیم، وای به حال عزیز دلمون. اما در کنارش هم ما زندگی رو میخوایم تقدیم خودمون و تقدیم نسل ها باید. دقیقاً خانم دکتر، خیلی مهمه که به عنوان زنان بدونیم که یکی از کارهای ما فقط به وجود آوردن و احیا نیست، بلکه دوباره سازی فرهنگ و نسل و باورها و تفکرات قدیمیه که ما میخوایم دوباره اونها رو بازسازی کنیم و با یه الگوی مناسب با داشتن حق و حقوق خودمون توی این مسیر شکوفا بشیم. وقت برنامه خیلی محدوده، در حدود 2-3 دقیقه دیگه وقت داریم. سوال آخر از شما میپرسم و ممنون میشم که به خاطر وقت کمی که داریم بتونیم تو 2-3 دقیقه اینو به ما کمک کنید و پاسخ بدید که به امید خدا بتونیم تو قسمت‌های دیگه از وجود شما برکت بگیریم. خانم دکتر عزیز، سوال آخرم از شما اینه که یه اتفاقی که ممکنه به وجود بیاد، سوء استفاده از زنان هست، از افراد نزدیکشون، مثل اون ویدیویی که شما مثال زدید که دیده بودید و شخص، یه زنی که همیشه حالا یاد گرفته نقش یه کسی باشه که معمولاً با طرحواره ایثار معمولاً این نقششون رو انجام میدن و تو خانه و خانواده دارن اینطوری حرکت میکنن، با توجه به آموزش‌هایی که از گذشته گرفتن، با توجه به فرهنگ شرم و حیا و آبرو، چیزهای مختلفی، همه اینا با هم تاثیرگذار شده و یاد گرفتن که همیشه بها بدن و قربانی باشن. حالا این فشار روی زنان زیاده و اطرافیان آیا عمدن به این چرخه عادت میکنن که از مادرشون، از همسرشون، از عضو این خانوادهشون به عنوان یک زن سوء استفاده کنن؟ آیا همین چیزی وجود داره؟ نه، این جزء فرهنگ و تربیت ماست دیگه. ما اگر دوباره سازی فرهنگی بکنیم، اون فرزند میآموزه که مادر حق داره، رایت داره، حقوق داره. من فرزند حق ندارم تجاوز کنم به حقوق مادرم، توقع بیش از حد از مادر داشته باشم. من شوهر حق ندارم، من خانواده حق ندارم. اینا همه ربط داره به فرهنگ ما. ما اگر دوباره سازی فرهنگی نکنیم، مشکل ما ادامه خواهد داشت تا نسل‌های آینده. به همین خاطره که تمام تلاشمون رو باید بکنیم وقتی حق خودت رو بشناسی، حق دیگری رو بشناسی، اون وقتی که یاد میگیری تجاوز به حقوق دیگری نکنی، احساس گناه یا بولی کردن یا تهدید کردن، اینا همه دردهای یک جامعه است، دردهای یک خانه و خانواده است و دردهای یک مادره که متاسفانه همیشه بر سرش هوار بوده. حال میخوایم طور دیگری ببینیم، طور دیگری فکر و دیگری عمل. مرسی، ممنونم خانم دکتر. مرسی از این فرصتی که در اختیار ما قرار دادید، در خدمتتون بودیم. از شما بسیار برکت گرفتیم. مرسی که امروز هم همراه ما بودید. شما رو به دستان خداوند میسپاریم و تا برنامه بعد. خدا نگهدار. خدا رو شکر. مرسی ندا جان. خدا رو شکر برنامه خوبی بود. خانم دکتر یه راهکارهایی رو دادن برای عزیزان. یه قسمتی از صحبت‌های خانم دکتر رو خب من خودم شخصا باش موافق نبودم، چون وقتی داشتن صحبت می‌کردن خب به هر حال ایشون از نگاه خودشون نگاه می‌کنن و من خودم هم قبلا ایتئیست بودم و کاملا درکشون می‌کنم که بسیار عصبانی باشن و ولی باید بدونیم که وقتی داریم با عینک لنزی که به چشمانون زدیم با منطقی نگاه بکنیم و مطمئن باشیم که در واقع
درست میدانیم در مورد. من خودم شخصا ایتیست بودم، همیشه فکر میکردم که خب چون اسلام رو دیده بودم کاملا درک میکنم، خشم میاد برای آدم، بسیار آدم عصبانیه از مذاهب. ولی مثلا موضوع سنگسار رو که مطرح کردن، من فقط تصویر عیسی رو میدیدم که در واقع وقتی زنی که داشتن سنگسارش میکردن جلوی اون زن رو وایستاد و نذاشت اون زن رو سنگسار بکنن. من محبت عیسی که مینشست با ماری و مارتا غذا میخورد و چه جوری زنا رو در محبت میکرد، خدایی که اومده رو زمین تا مردم ما رو محبت کنه، خدایی که خارج و فراتر از نقش‌های در واقع نقش‌هایی که جامعه به زنان داده اومده تا در واقع درمان باشه، مرهم بذاره روی دردهای مردم جامعه ما، به خصوص زنان که عیسی اینقدر دوستشون داره. میدونید من میدونید چرا دوست دارم که چیزهای مختلف، دیدگاه مختلف رو میشنوم؟ چون مسیح همین شخصیت رو داشت، با انسانهای متفاوت میشه. اگر که هر کسی که مخالف من فکر میکنه که من اونو سرکوب کنم و نهیبش بزنم همون لحظه، خب چه فرقی با اسلام میکنه و کشت و کشتار 18 دی یا 19 دی؟ واقعا ما داریم یاد میگیریم که چطور بتونیم نظرها یا دیدگاه دیگران رو بشنویم و چطور میتونیم محبت خدا رو به افراد نشون بدیم و چطور تاثیر پذیر تو قسمت‌های که فکر میکنیم با باور ما تناقض داره نباشیم. پیش‌آموز یه چیز خیلی جالبی سمیرا جان توی تعلیماشون همیشه گفتن وقتی یه ماهی رو میخوای بخوری، گوشت ماهی رو بخور، تیغا و استخوناشو بنداز کنار. این چیزیه که ما به عنوان مسیحی حالا کجا میفهمیم چی استخونه؟ هر چیزی که با کتاب مقدس همخوانی نداره برای ما استخونه. ولی این مبحث حالا برنامه امروز بیشتر حالت روانشناسی داره و من خیلی نمیخوام وارد این قضایا بشم و روی این قسمت برم، ولی جنبندی که از صحبتایی که امروز شد گرفتم این بود که به عنوان زنان ما باید هوشیار باشیم. ما یه عقبه تاریخی داریم و یه عقبه فرهنگی داریم و یه عقبه مذهبی داریم که به عنوان دین اسلام که روی ما تاثیر گذاشته 1400 سال با این باورها و تحقیرها که چند نمونهشو خانم دکتر مثال زدن، که ما باید بدونیم تمام اینا روی ما تاثیر گذاشته و برای اینه که به عنوان یک زن معمولا یاد گرفتیم که قربانی باشیم. به عنوان یک زن معمولا یاد گرفتیم که توی جایگاه نادرستی باشیم و تمام این بحرانا و مشکلات روانشناسی باهاشون روبرو بشیم، بدونیم که ما یه عقبه داریم ولی قرار نیست ما اون چیزی که به ما اشتباه آموزش دادن رو ادامه بدیم. الان خدا رو شکر، خدا فرصت‌های واقعاً عالی فراهم کرده. هم تو خود شبکه 7 عزیزان میخوام بدونید که ما مشاورین روانشناس مسیحی داریم که خداوند از ابزارهای مختلف استفاده میکنه و این تیم مشاورین ما که تحصیل کرده هستن توی قسمت‌های مختلف تحصیلات خودشون رو به اتمام رسوندن، مشاوره میدن، ولی مشاوره‌ای که ابزاری که خداوند داده در راستای کتاب مقدس و میتونن شما رو تو قسمت تروماهای مختلف کمک کنن. پس ما نیاز داریم از علم استفاده کنیم. به عنوان مسیحیان، به عنوان کسانی که خدا رو میشناسیم، از علم استفاده میکنیم، ضعف‌ها و نقطه کورهای خودمون رو میبینیم، براش راهکار میذاریم و بر اساس اون مشورت‌های درست میگیریم که بتونیم روبرو بشیم. و از اون طرف زاویه دیگه و ما یاد میگیریم که یه خیلی با مسیر راه رفتن مثل یه رقص دو نفره است. میدونید چرا؟ چون که باید حرکات تماهنگ باشه و من اینو خیلی دوست دارم که یاد میگیریم نه اینقدر زن رو بالا ببریم و بوت کنیم، نه اینقدر پایین بیاریم که شکسته بشه. باید یاد بگیریم چجوری همه چیز تو یه حکم خلاصه بشه که اون محبته. پس منتظر شما هستیم. راه‌های ارتباطی متفاوتی داریم که شما میتونید با ما تماس بگیرید تو این راه‌های ارتباطی و میتونید مشورت تو قسمت روانشناسی بگیرید. مشاورین ما هستن که میتونن شما رو کمک کنن و برای این قسمت آموزش دیدم و تجهیز شدم و درسش رو خوندم. نه ندا جان مرسی. نکته‌ای که گفتی خیلی خوبه که یه نکته من می‌خواستم اضافه کنم بهش که زنان ما یاد بگیرن که کمک بگیرن، یعنی درخواست کمک کنن. من الان به کمک احتیاج دارم، میشه به من کمک کنید؟ همونطور شما الان گفتید زنگ بزنید، ما اینجا هستیم، میتونیم کمکتون کنیم. حتی فقط اینکه یه گوش باشیم برای شما و میتونید درد دل کنید. وقتی خیلی وقتا اصلا با حرف زدن بسیاری از بارای اضافی که روی ما هست برداشته میشه، با شیر کردن با و حتی اگه کسی نتونه کمک بکنه شما رو میشنوه و میگه میفهمم چی میگی و مهمتر از همه کسی هست که صدای شما رو مهمتر و حتی بلندتر از هر کس دیگه میشنوه و اون خود خداونده که سنت شکن اعظمه. آره. تمام تابوهای سنتی اون زمان شکست
بله درسته سمیرا جان، کمک کنیم. دقیقاً. پس منتظرتون هستیم. شما رو تا برنامه دیگه به خدای بزرگ میسپاریم. عزیزای دل ما هستید، روی چشمای ما جا دارید. آمین. دوستتون داریم عزیزان. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.